مرده ها صدا میکنن، ما نمیشنویم، ولی اولیا میشنون. ینادی کل یوم منهم به صوت حزین، اما صدای حزینه. فوا حسرتا، میگن حسرت، اندوه بر ما. وا حسرتا قد کننا قادرین، هم که شما الان تمکن مالی دارین، قدرت دارین برای ما کار خیر بکنین، ما مثل شما قادر بودیم و نکردیم و حالا اینجا در حسرتیم، شما مثل ما نشید. فیا عباد الله اسمعوا کلامنا، بنده های خدا کلام ما رو بشنوید. لا تنسونا، ما رو فراموش نکنید. فانکم ستعلمون غدا، و همین زودیا میفهمید. فان الفضول التي فی ایدیکم کانت فی ایدینا، این پولای زیادی که پیش شما تو بانک‌ها، سابقا ما از این پولا تو بانک‌ها داشتیم، ما مثل شما چند تا بانک پول داشتیم، حالا شما دارین، ما هم داشتیم. کانت فی ایدینا فکنا لا تنفقوا فی طاعت الله، ولی مستطیع بودیم، مکه نرفت، خمس بهمون تعلق گرفت ندادیم، همسایمون گرسنه بود بهش کمک نکردیم.